باز این چه شورش است که در خلق عالم است، باز این چی نوحه و چی عذاب و چی ماتم است، باز این چی رستخیز عظیم است که از زمین بی نفخ صور خواست تا عرش اعظم است. گویا طلوع می کند از مغرب آفتاب، کاشوب در تمامی ذرات عالم است. این صبح تیر باز دمید از کجا کزو، کار جهان و خلق جهان جمله در هم است. گر خانمش قیامت دنیا بعید نیست، این رستخیز عام که نامش محرم است. در بارگاه قدس که جایی ملال نیست، سرهای قدسیان همه بر زانوی غم است. جن و ملک بر آدمیان نوحه می کنند، گویا غذای اشرف اولاد آدم است. خورشید آسمان و زمین نور مشرقین، پرورده کنار رسول خدا حسین. کشتی شکست خورده طوفان کربلا، در خاک و خون فتاده به میدان کربلا. گر چشم روزگار بر او فاش می گریست، خون می گذشت از سر ایوان کربلا. نگرفته دست دهر گلابی به غیر عشق، زان گل که شد شگفته به بستان کربلا. از آب هم مضایقه کردند کوفیان، خوش داشتند حرمت مهمان کربلا. بودند دیو و دد همه سیراب، و می مکید خاتم ز قحط آب سلیمان کربلا. زن تشنگان هنوز به عیوق می رسید، فریاد علتش ز بیابان کربلا. آواز دمی که لشکر اعدا نکرد، شرم کردند رو به خیمه سلطان کربلا. آن دم فلک به آتش غیرت سپند شد، که از خوف خصم در حرم افغان بلند شد. کاش آن زمان سرادق گردون نگون شدی، وین خرگه بلند ستون بی ستون شدی. کاش آن زمان برآمدی از کوه تا به کوه، سیل سیاه که روی زمین قیرگون شدی. کاش آن زمان ز آه جگرسوز اهل بیت، یک شعله‌ام برق خرمن گردون دون شدی. کاش آن زمان که این حرکت کرد آسمان، سیمابوار روی زمین بی سکون شدی. کاش آن زمان که پیکری او شد درون خاک، جان جهانیان هم از تن برون شدی. کاش آن زمان که کشتی آل نبی شکست، عالم تمام غرقه دریای خون شدی. این انتقام گر نفتادی به روز حشر، با این عمل معامله دهر چون شدی. آل نبی چو دست تظلم برآورند، ارکان عرش را به تزلزل در آورند. بر خوان غم چو عالمیان را صلا زدند، اول به صلا به سلسله انبیا زدند. نوبت به اولیا چو رسید آسمان تپید، زان ضربتی که بر سر شیر خدا زدند. پس آتش ز اخگر الماس ریزه ها، افروختند بر حسن مجتبی زدند. وانگاه سرادقی که ملک محرمش نبود، کندند از مدینه و در کربلا زدند. وز تیشه ستیزه در آن دشت کوفیان، بس نخل ها ز گلشن آل عبا زدند. پس ضربتی کز آن جگر مصطفی درید، بر حلق تشنه خلف مرتضی زدند. اهل حرم دریده گریبان کشوده موی، فریاد بر در حرم کبریا زدند. روح الامین نهاده به زانو سر حجاب، تاریک شد ز دیدن او روی آفتاب. چون خون حلق تشنه او بر زمین رسید، جوش از زمین به ذروه عرش برین رسید.
نزدیک شد که خانه ایمان شود خراب، از بس شکسته ها که بر ارکان دین رسید. نخل بلند او چو خسان بر زمین زدند، طوفان و آسمان ز غبار زمین رسید. باد آن غبار چون به مزار نبی رساند، گرد از مدینه بر فلک هفتمین رسید. یک بار جامه در خم گردون به نیل کرد، چون این خبر به عیسی گردون نشین رسید. پر شد فلک ز غلغله چون نوبت خروش، از انبیا به حضرت روح الامین رسید. کرد این خیال وهم غلط کار کن غبار، با دامن این جلال جهان آفرین رسید. هست از ملال گرچه بری ذات ذوالجلال، او در دل است و هیچ دلی نیست بی ملال. ترسم جزای قاتل او چون رقم زنند، یک بار بر جریده رحمت قلم زنند.